سلام و درود دوستان، اومدیم با قسمت چهارممون مبحث آخرین بحث راجع به کانفیگ پروژهمون. 4 تا فایله که من میخوام اینا رو توضیح بدم و انشالله از اونجا بعد بریم سراغ اصل پروژه. یکی npmrc، یکی بیلد sh، یکی اینستال شل و رپل شل. خب 3 تا شل داریم که اول من این شل رو اول از همه npmrc رو توضیح بدم. npmrc چیه دوستان؟ خب شما یه زمانی هست یه پکیج میسازی که میخوای این پرایویت باشه با npm، مخصوصا روی چی میگن خدایا، روی پرایویت، روی شرکت های خصوصی این اتفاق خیلی میفته که شما به هم مخصوصا رو پروژه میکرو سرویس که یه پکیجی میخوای بسازی که به صورت خصوصی منتشر کنی. من اگه بیام داخل ریپو خودمون، ریپو پروژه خودمون، یه قسمتی داریم اکثرا به اسم پکیج، بذاریم بیاد بالا، البته تو ارگانیزیشن در است. اگه این پایین نگاه کنین یه قسمتی داریم به اسم پکیج. شما میتونی بیای داکر ایمیج ها، پکیج های ناگت، پکیج های npm و غیره رو پابلیش کنین روی گیت هاب. خب این کار امکانش هست و شما میتونی این کار بکنی. حالا چجوری میتونیم؟ یک داستانی که وجود داره، پکیج رو وقتی میفرستی رو گیت هاب پکیج، این پکیج ها پرایویتن، یعنی کسی نمیتونه اونا رو دانلود کنه، نمیتونه بگیره. اینجاست که ما به یه چیزی به اسم npmrc نیاز پیدا میکنیم، یعنی میایم با npmrc دسترسی پیدا میکنیم فقط به پکیجایی که مربوط به خودمونه. حالا چون ریجیستری، اون جایی که این پکیج ها ذخیره میشن بهش میگن ریجیستری، متفاوت نسبت به ریجیستری دیفالت npm، باید بیایم کانفیگ بدیم به npm، بگیم آقا باید بری از فلان ریجیستری بخونی. میتونیم این قسمت داخل این بگیم اونایی که ارگانیزیشنشون فلانه، مثلا هست آرما، مثلا هست سیمور، مثلا هست فلان. مثلا اگه تو پکیج جیسون باز کنم، مثلا ارگانیزیشنش کامیت لینته، ارگانیزیشنش نست جی اسه، ارگانیزیشنش تایپ، اینا که ات میخوره، خب فلانن و رجیستریشون این باشه. بعد اومدیم گفتیم اونایی که خط بعد گفتیم رجیستریشون کار به HTTP یا HTTPSش نداره، برای همون اولشون نزده، این بودن توکنشون، توکن دسترسی بهش یه توکن دارن، یه توکن به شما میده که بتونی با اون رجیستری ارتباط کنی، این باشه. و این یه دونه env داخل سیستمت بعد باشه. خب یه env داخل سیستمت بعد باشه و چون این env پرایویت نباید در دسترس اون قرار بگیره، من این env رو اکثرا میام داخل این env قرار میدم، میام اینجا میگم نود دو نقطه آس توکن اینجا قرار بگیره، اینو وصل میکنم به داخل داکر و توی داکرم انگار انیبل میشه دسترسی به اون رجیستری. یه بار دیگه توضیح میدم اگر متوجه نشدید. ارگانیزیشنمون رو میذاریم که بگیم فقط اون پکیجایی که ارگانیزیشنشون این هست رجیستریشون تغییر کنه به این. اون رجیستریایی که آدرسشون اینه، چون معلوم نیست HTTP یا HTTPS باشه، برای همون اولشو نذاشته. اونایی که آدرس رجیستریشون اینه، توکنشون این باشه. توکن رو دستی نیومدیم بنویسیم، گفتیم یه env تو سیستم عامل OS که داریم یه env، اسم env نود آس توکنه، اینو تو فایل env مون قرار میدیم، توکنش رو میذاریم جلوش. env داخل داکر کامپوزمون ساین میکنیم که برای اون کانتینری که داره استفاده میشه داخل اون باشه، یعنی داخل کل OS نیست، فقط تو اون کانتینریه که پروژمون ران میشه. و بعد که پروژمون ران بشه، حالا چجوری پکیج رو نصب کنیم اگه داخل کانتینرمون نیستش؟ داخل کانتینرمون رفته دیگه، چون OSمون دسترسی به این ریجیستری نداره، این توکن رو نداره، نمیتونه پکیجی که ارگانیزیشنشون این هستن رو دانلود کنه، بهش ارور میده، خب not found میده. باید این نصب کردن npm داخل خود داکر کانتینر باشه. اینجاست که اینستال شل به کارمون میاد. و حالا من اینجا یارن گذاشتم، ادیتش میکنم به npm install npm i. خب این نه بهتون میگم داستانش اینه، برای نصب کردن شارپ یه پکیجی داریم به اسم شارپ. خب برای مدیریت تصاویر و اینا، خب چون پلتفرم و سیستم عاملا متفاوتن، بعد شما آرشیتکتور رو نمیدونم پلتفرم و اینا رو بهش بدی. خب برای یکی از مهمترین مزایای استفاده از داکر همینه دیگه،
این دیگه لازم نیست عوض بشه، از یه OS میره به یه OS دیگه، خیالت راحتی که استراکچر به هم نمیریزه. بعد چون داخل شما npm میدی، داخل داکر کانتینر اجرا میکنم اینا رو ببینید، و توی اون انو شما ست شده و میاد npmrc رو میخونه، میتونه اینو پر کنه و دیگه به شما ارور نمیدهد. اوکی؟ این ارتباط این دوتا با هم. کار رپل چیه؟ What is رپل؟ بذاریم ببینیم. What is REPL in Nest.js؟ یه پکیجی که واقعا خودم خیلی دوستش دارم، من که زیادم ازش استفاده نمی‌کنم. خب خیلی چیز محشریه، خیلی سمه. بیاریمش بالا ببینیم چی کار میکنه. با این تفاصیل که VPN الان خیلی حرفه‌ای کار میکنن و همه چی رو مسدود کردن، اونوری ها ما رو خوب تحریم کردن. برای دور زدن از ابزاری به اسم کراکسی من استفاده میکنم. کراکسی پراکسی بهتون توصیه میکنم، خیلی چیز باحالیه، قشنگ فعاله و دور میزنه خیلی چیزا رو، حداقل برای دیدن داکیومنت ها و اینا کمک میکنه. اگه بیاد بالا دوستان، بذار ببینم یه ویدیو یوتیوب میتونم براتون در بیارم. یوتیوب رپل Nest.js. شاید خیلی هم بدونن، ضمن جهت یک توضیح بهتره. JS ने अपना वर्जन इंफॉर्मेशन भी आ रही है और मेरी पैकेज.json की इंफॉर्मेशन आगे के ठीक है। तो आप इस चीज को वेरीफाई भी कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको आप देख सकते हैं वर्जन 9 फाइल का नाम रख दिया है, रैपिड इंपोर्ट कर रहे होंगे هم که اندیانه. بذاریم بیاریم سراغ خودش. خب اینا دوستان این دقیقا خود رپله. خب اگه از اول بیارتش، شما میای میزنی npm run start -- entry file رپل. بعد برای شما چی کار میکنه؟ شما میتونی اینجوری برنامه تو که اجرا میکنه به صورت کامند لاین اجرا میکنه. شما میتونی سرویساتو یا خود کنترلراتو بیای اینطوری ران بگیری و خیالت راحت باشه آقا که کاری که داره برنامه انجام میده درسته یا نه. یعنی عوض اینکه سوگر باز کنی برای تست حالا فاینال، بعد از ای تو ای تست یونیت تستا رو گرفتی، ای تو ای تستا رو گرفتی، حالا رفتی سراغ چی؟ سراغ تست فیزیکی. خودت هم آقا یه تست اجرایی بگیری در عمل. میگه آقا قبل اون میتونی به این حالت تست رو بگیری که دیگه خیالت راحت باشه، مشکل نمیخوری. بذارین دوستان من تلگرامم ببندم. خب بعد فقط قبل از اینکه بیاین این رپل رو استفاده کنید، شما باید یه فایلی بسازین کنار مین تی استون به اسم repl.ts و اون کانفیگی که رو میخواین داخلش بذارین. دقیقاً مثل مین تی اس که شما اینجا دارین، یه رپل تی اس هم باید بذارین. خب من الان رپل تی اس رو بذاریم براتون کرییت کنم. دقیقاً همونه، هیچ فرقی نمیکنه مگه اینکه شما بخواید فرق داخلش ایجاد کنید. این بسته به سیاست های خودتونه. این repl.ts و چون پروژه ما یسلینت داره وایتر رو باید بذاریم براش. خب مشکل حل شد اینجا. این اسپیس رو هم برداریم، بعد کانفیگ یس کدم رو درست کنم و آخرین فایل بیلد sh. بیلد sh رو دوستان بذارین الان توضیح ندم، فقط همین قبلتون بگم برای برنامه‌مون ریلیز کرییت میکنه و این ریلیزر روی پوشه دیگه میذاره و یک زمان بهش میده، زمان تولید، که بعد داخل اون باز میاد یه شل دیگه میذاره که میاد مین رو آپدیت میکنه. بعد ما مین رو میفرستیم بالا، از روش میتونیم ریلیز کرییت کنیم، یه تگ ریلیز کرییت کنیم، از رو اون تگ ریلیز میایم ریلیز کرییت میکنیم. بعد با گیت هاب سی آی یا گیت هاب اکشنز میایم از اون یه ایمیج میسازیم. از ایمیج ساخته شده خودکار به سرور اصلی یه ریکوست میره که آقا ایمیج آپدیت شده، بیا خودت رو بروز کن. اون ایمیج رو پول میگیره، با کوبرنتیز کنارش میاد این رو انگار اجرا میکنه. اگه اجرا موفقیت آمیز بود و اپلیکیشن ردی داد، نسخه جایگزین میشه و نسخه های انگار کلاسترها و فورک های اپلیکیشنمون تک تک بروز میشن. یه فرایندیه دیگه، حالا اینو توضیح میدیم زمانی که به اجرا برسیم. حتی فکر نکنم کامل این فرایند رو توضیح بدم، کلا بذارم یه فرایند دیگه برای دیوآپس کردن پروژه Nest.js و در کل بدونید چنین فرایندی داریم برای کارمون. خب دوستان قسمت 4مون به پایان رسید. امیدوارم که راضی کننده بوده باشه. از جلسه بعد میخوایم بریم سراغ اصل کارمون و استارت پروژمون. سپاس که با من تا اینجا همراه بودید. مرسی، روزتون خوش.